درود و اراده. میخوام یک روش ساده اما بسیار کاربردی بستن شماغ رو بهتون آموزش بدم که توی طبیعت خیلی کاربرد داره، چون باعث میشه سر و گردن کاملا پوشیده بشه و آفتاب اذیتتون نکنه. از این روش ما کردها خیلی استفاده میکنیم. خب خیلی سریع میریم سراغ نحوه بستن شماغ یا چفیه. چفیه یا شماغ رو کاملا باز کنید به صورتی که 4 گوش بشه. حالا میخوایم 3 گوشش کنیم. یکی از گوشهای بالا رو انتخاب کنید و بذارید روی گوش مخالفش توی سمت پایین به این حالت. حالا وقتی بکشید میشه 3 گوش. ببینید به این حالت. حالا یکی از این ضلع‌های کوتاه رو انتخاب کنید و بذارید به این حالت روی بینیتون. و دو طرفی که توی دستتون بود رو ببرید پشت. حالا یک گره محکم بزنید. خب حالا جلوی شماغتون یا چفیه‌تون به این شکل در اومده. اینطوری بگیرید، بازش کنید و بکشید بالا از جلوی صورتتون تا باز بشه. یکی از لایه‌ها رو باید بکشید پایین، یکی از لایه‌ها رو باید بکشید بالا. اینقدر باید بکشید که جلوی چشمتون باز بشه. به این حال هر چقدر گره محکم‌تر باشه، این دو قسمت محکم‌تر هستن و یه خورده سخت‌تر شماغ باز میشه، اما دیگه راحت خراب نمیشه. توی این حالت گردن شما، سر شما کاملا پوشش داده میشه و دیگه آفتاب اصلا شما رو اذیت نمیکنه. حالا من چون آموزشی بود این ویدیو، ممکنه وقتی بستمش یه جاهایش کج شده باشه. شما میتونید با دقت ببندید، چند بار ببندید تا بیاد دستتون که چطوری باید به بهترین روش ببندیدش. بهتر میسته روی صورتتون. حالا هر وقت که میخواستید غذا بخورید یا میخواستید راحت‌تر نفس بکشید، میتونید قسمت پایین شماغ یا چفیه رو بکشید پایین و حالا غذا بخورید، هوا بخورید، نفس بکشید و دوباره هر وقت لازم بود خواستید برید زیر نور آفتاب، دوباره بیاریدش بالا. اصلا اذیت نمیکنه و راحت شل نمیشه هی بیفته پایین. خب این بالای شماغ اگر اذیتتون میکرد میتونید برش گردونید به داخل تا اذیتتون نکنه. و یه نکته هم برای گوش‌ها، من وقتی خواستم اول ویدیو شماغ رو ببندم از حدوداً میانه گوش هام بستم، اینطوری صدا رو بهتر میشنوم. اما اگر شما خواستید میتونید کامل بکشید تا زیر گوشاتون و بعد ببندید، یا وقتی بستید مثل من الان بکشید تا گوشاتون رو کامل بگیره و بعد لایه پایینم بیارید روش به این حالت و کامل سر و گردنتون رو پوشش میده. اگر این محتوا برات مفید بود ممنون میشم که با لایک و نظر دادن از ما حمایت کنید. جاوید باشید.